سلام به دنبال کنندگان تلاشکاری درزی. امروز میخوایم از یه توپی سگدست پراید خراب که ضایعاتی هم هستش بیام یه توپی سگدست کامل درست کنیم واسه یدکش. از توپی چرخ پراید که خرابه، بعد بولبرینگ چرخ عقب 26 که تعویض شده، میلیگرد آجدار با پتیکی بوش میریم واسه ساخت. هم توپی چرخ جلوی پرایده که ضایعاتیه و میری واسه برش و جوش کردن بوش. سوراخ داخلش رو مسطر میکنیم. میریم واسه جوشکاری بوش.